سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایید. لطفا قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. من و همسرم مهران همسایه دیوار به دیوار همدیگه بودیم. من خانواده‌ای مذهبی داشتم و پدر و مادرم خودشون رو مقید کرده بودن که نمازشون رو داخل مسجد بخونن. علت عمده نقل مکان ما به محله مهران نزدیکی خونه جدیدمون به مسجد بود تا مامانم رفت و آمدش راحت‌تر باشه. همچنین عموی مادرم هم روحانی بود و در کل فامیلای مقیدی داشتیم. اما خانواده مهران درست برعکس ما بودن. یادم میاد شب اولی که وارد اونجا شده بودیم، اونا مهمونی بزرگی گرفته بودن و صدای آهنگ و رقص و پایکوبیشون خیلی بلند بود. دائم یه عالمه مهمون رنگی و پر جنب و جوش وارد خونه‌شون میشدن. ما هم از دیدن اونا از تعجب شاخ در می آوردیم. چون تو محل قبلیمون مردم بسیار مذهبی بودن و این چیزا برامون تازگی داشت. از نگاه مامان و بابام معلوم بود که تو دلشون داشتن فکر میکردن عجب غلطی کردن خونشون رو عوض کردن. به همین خاطر ما فکر میکردیم قراره با این همسایه داستان داشته باشیم. مخصوصا اینکه عموی مامانم بیاد و اونا رو با اون سر و صدا ببینه. ما اصلا دوست نداشتیم با همسایه‌ای به این نزدیکی مشکلی داشته باشیم و رابطمون شکراب بشه. کلا خانواده اجتماعی داشتیم و دوست نداشتیم همچین چیزی اتفاق بیفته. اما هیچ وقت فکر نمی‌کردیم که خانواده ما با مهرانینا اینقدر نزدیک و صمیمی بشیم، طوری که در آخر حتی با هم وصلت بکنیم. برخلاف انتظاری که داشتیم، خانواده مهران بسیار خونگرم و مهربون بودن. وقتی پدر مهران سر یه اتفاقی به پدرم کمک زیادی کرد، رابطه دو خانواده بیش از پیش گرمتر شد. پدر مهران آقا صابر مرد میانسالی بود که خیلی دیر ازدواج کرده بود. همسرش ساناز خانم زن بسیار جوانی بود که حدود 30 سال با شوهرش اختلاف سنی داشت. آقا صابر از اون مردایی بود که فقط به عشق و تفریح خودش می‌پرداخته و به قولی دختربازی می‌کرده و اصلاً قصد نداشته هیچ‌وقت ازدواج کنه. حتی می‌خواسته تا آخر عمرش مجرد بمونه. اما وقتی ساناز خانم رو می‌بینه دلشو میبره و عاشقش میشه. تو سن 50 سالگی با ساناز خانم ازدواج میکنه و حاصل عشقشون میشه مهران، همسر من و بابای بچم. این خانواده با اینکه خیلی آزاد بودن و از اینجا تا اونور با ما فرق داشتن، اما طوری نبودن که به دلیل مذهبی بودن ما بخوان با ما بد باشن یا بد رفتاری کنن. برعکس انتظار اتفاقا خیلی هم با خانواده ما جور شده بودن. من و مهران هم از 10 سالگیمون با هم بزرگ شده بودیم و روزای زیادی رو کنار هم سپری کرده بودیم. کم کم به هم دل میبندیم و عاشق هم میشیم. خانواده هامون هم دست به کار میشن و برای ما یه مراسم عروسی مفصل میگیرن و ما به خونه بخت میریم. اون موقع میفهمیدم که اونا چقدر احترام به عقاید خانواده ما داشتن و مراعات ما رو میکردن. اوج تفاوتمون رو اونجا فهمیدم که دست جمعی با فکا فامیلای مهران رفتیم شمال و همگی توی یه ویلا جمع شدیم. اونجا یهو دیدم زن و مرد مایو پوشیدن و لخت و عریان وارد استخر شدن و با هم شنا کردن. شبم لب دریا چنان بزن و به رقصی راه انداخته بودن و قاطی هم شده بودن که اصلا نمیشد تشخیص داد کی زنه کی شوهره. پدر شوهرم از همه بدتر بود و من تا حالا این روی آقا صابر رو ندیده بودم. میترسیدم دیگه نزدیکش بشم که نکنه مثل بقیه دستمالیم کنه. من تو جمع فامیلی اونا واقعا احساس غریبی و جدا افتادگی میکردم، ولی میدونستم هیچ وقت نمیتونم شبیه اونا بشم و رفتار کنم. تعجبم از ساناز مادر شوهرم بود. اون اصلا از رفتارهای پدر شوهرم ناراحت نمیشد. یه بار ازش پرسیدم واقعا برات مهم نیست شوهرت با زنای دیگه اینطوری معاشرت میکنه؟ اونم گفت نه، من صابر رو همین شکلی که هست دوست دارم. به هر حال یکم که از زندگی مشترک من و مهران گذشت، دیگه به اون خانواده و فامیل و اخلاقیات به خصوصشون عادت کردم. خدا رو شکر برخلاف تصوری که از مهران داشتم که شبیه پدرش باشه، اون خیلی به زندگیمون پایبند بود و میدونستم به من وفاداره. ما بسیار خوشبخت بودیم و بعد از 1 سال و نیم که از زندگی مشترکمون گذشت، صاحب خوشگل‌ترین دختر دنیا شدیم و این خوشبختیمون رو تکمیل تر کرد. وقتی که سر شهرزاد دخترم حامله بودم، دیدم ترشیم تموم شده و ویار شدید ترشی کرده بودم. این ترشی‌ها رو مادر بزرگ شوهرم از شهرستان میفرستاد و ساناز از قبل بهم اجازه داده بود هر وقت دلم خواست برم خونه‌شون و از زیر زمین ترشی بردارم. اون روز ساناز خونه نبود و یه هفته‌ای میشد که مسافرت بود. منم که کلید خونه‌شون رو داشتم تصمیم گرفتم برم یکم ترشی بیارم. وقتی وارد شدم و داشتم از پله‌های زیر زمین میرفتم پایین، یهو یه صدایی شنیدم.
دیدم صدای زناشویی 2 نفره. کنجکاو شدم برم ببینم چه خبره، چون مطمئن بودم مادر شوهرم سفره و آقا صابر خونه بود. وقتی از لای نرده‌های تراس تو اتاق رو دیدم، آقا صابر داشت با یه زن دیگه به ساناز خیانت می‌کرد. دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. پدر شوهرم لخت روی زنی که روی مبل خوابیده بود و من فقط میتونستم پاهاشون رو ببینم. کاملا اطمینان داشتم که اون زن ساناز نبود. بدنش خیلی با اون فرق میکرد. پاهای ساناز خیلی لاغر و سفید بودن و هیچ خالکوبی نداشتن. اما اون زن پاهای توپل و گندمی داشت و یه تتوی شیر روی ران بزرگش بود. نمیدونم چی تو ذهنم از اون خانواده ساخته بودم که فکر کردم این یه امر طبیعیه و حتما ساناز ازش خبر داره. وگرنه پدر شوهرم انقدر بی‌پروا نبود و اینکه بخواد بدون اینکه پرده‌ها رو بندازه اونجوری نزدیکی نمی‌کرد. اصلا متوجه اومدن من به خونه‌شون نشده بود. شیطون گولم زده بود و دلم می‌خواست وایسم نگاهشون کنم. اما بر نفسم غلبه کردم و رفتم ترشیمو برداشتم و از خونه‌شون خارج شدم. من حتی این موضوع رو به هیچکی نگفتم، اونقدر که خودمم فراموشش کرده بودم. تا اینکه وقتی دخترم شهرزاد 2 سالش شد، ساناز مچ آقا صابر رو در حال خیانت میگیره و ازش جدا میشه. من که فکر میکردم ساناز از خیانت‌های پدر شوهرم با خبره، یاد اون روز که رفتم ترشی بردارم افتادم و از اینکه موضوع رو به مادر شوهرم نگفته بودم احساس عذاب وجدان کردم. ساناز برای همیشه پدر شوهرم رو ترک میکنه و به شهر خودش و پیش خانوادش برمیگرده. آقا صابرم که دیگه پیرمرد شده بود و نمیتونست به تنهایی از پس خودش بر بیاد، با همون زنی که باهاش به همسرش خیانت کرده بود ازدواج میکنه. از اون به بعد من واقعا از صابر بدم میومد و فقط به احترام شوهرم باهاش معاشرت میکردم. با رفتن ساناز شور و زندگی از اون خانواده رفت و دیگه فامیلاشون مثل سابق دور هم جمع نشدن. زن جدید آقا صابر اونقدر بدعنق بود که ما هم به ندرت به خونه پدر مهران میرفتیم. چند سال گذشت و یه روز پدر شوهرم که به نونوایی رفته بود تو راه برگشت تصادف سختی میکنه و هر دو پاش خورد میشه. بعد از اون اتفاق دیگه نمیتونست راه بره و خونه نشین میشه. زنش هم که میبینه باید صبح تا شب مراقب صابر باشه و تر و خشکش کنه طاقت نمیاره و اینم ازش طلاق میگیره. مهرانم برای پدرش یه پرستار استخدام میکنه و من و مهرانم آخر هفته میرفتیم پیشش تا هم از تنهایی درش بیاریم و کمی از کاراشو براش انجام بدیم. یه روز که یه کاری برام پیش اومده بود و مهرانم سر کار بود، مجبور شدم شهرزاد و با پدر بزرگش توی خونه تنها بذارم. کارم اون روز خیلی طول کشید و نزدیکای غروب برگشتم خونه. دیدم شهرزاد تو حیاط روی تخت نشسته و بوق کرده. رفتم پیشش ببینم چی شده. دیدم بغضش ترکید و همینجور اشک از چشماش سرازیر شد. هرچی ازش پرسیدم چی شده جوابی بهم نمیداد و حتی بغلم نمیومد. تا اینکه توجهم به شلوارش که خونی شده بود جلب شد. من اون لحظه اولین فکری که به مغزم خطور کرد و باور کردم و با توجه به ذهنیتی که از پدر شوهرم داشتم به این نتیجه رسیدم که اون یه بلا سر دخترم آورده. بلند شدم رفتم تو خونه و به صابر که روی تخت دراز کشیده بود و توانایی بلند شدن رو هم نداشت، چشمامو بستم و هرچی از دهنم در اومد نثارش کردم. اصلا نمیذاشتم یک کلمه حرف بزنه و از خودش دفاع کنه. تا اینکه دخترم اومد تو و بهم گفت چرا داری بابا بزرگ رو دعوا میکنی؟ اون که کاری نکرده. این خون از داخل بدن خودم در اومده. تازه اون لحظه دوزاریم افتاد که شهرزاد عادت ماهانه شده. ولی چون تازه 8 سالش تموم شده بود من فکر نمی‌کردم این اتفاق حالا براش رخ بده. اون لحظه دوست داشتم زمین دهن باز کنه و منو بکشه داخل خودش و محو کنه. هیچ وقت من و پدر شوهرم رومون به روی هم باز نشده بود و خیلی به هم احترام میذاشتیم. اما اون لحظه من تمام پرده ها رو با افکاری که از اون تو ذهنم ساخته بودم دریدم. بیچاره آقا صابر که بهش همچین تهمت بزرگی زدم و بدترین حرفا رو نثارش کردم که واقعا لایقش نبود. تهمت تعرض به یه دختر بچه 8 ساله، اونم نوه خودش. واقعا خیلی سنگین بود. باز ازش ممنونم که این موضوع رو هیچ وقت جلوی مهران پیش نکشید و همونجا دفنش کرد، وگرنه دیگه نمیتونستم تو روی مهرانم نگاه کنم. همراهان عزیز، از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید سپاسگزارم. دوستان عزیز مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. تا برنامه بعدی، خدا یار و نگهدارتون باشه.